سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان محترم. باعث افتخار بنده است که امروز فرصت شد خدمتتون برسم در مورد حالا این تاپیکی که بیشتر تو حوزه رمزنگاری خدمتتون باشم. من آرش رامز هستم. یه مطلبی رو باید اشاره بکنم. من واقعیتش حالا برخلاف شما دوستان که حالا تو این حوزه متخصص هستید، اصلا اندروید دیولپر نیستم. تقریبا یه 16-17 سال سابقه کار دارم حوزه توسعه نرم افزار، بیشتر هم حالا سابقه کد نویسیم تو بک‌اند بوده طبیعتا. منتها تو پروژه‌های مختلف حالا به حسب اون حوزه‌های کاری که داشتم با تیم‌های موبایل در واقع زیاد کار کردم. حوزه کاری من بیشتر با بانک هاست، با پی اس پی ها و فینتک ها، یعنی بعضی از همین اپ‌هایی که مثلا حالا بسیار روزمره ممکنه استفاده میشه تو حوزه‌ای که عرض کردم، من مثلا تو بعضی‌هاشون مشارکت داشتم با تیم‌های توسعه. حالا چون تو این حوزه طبیعتاً خودتون مستظر هستید دغدغه‌های امنیتی خاصی وجود داره، ما هم همیشه سعی می‌کردیم که این ملاحظات رو درست ببینیم و بعد پیاده سازی بکنیم. یه بخش از این قضیه خب طبیعتاً روی پلتفرم‌های موبایل باید پیاده سازی میشه. شاید خیلی از دوستان رو تو این حوزه کار کرده باشن تو بحث‌های حالا سکیوریتی فیچرهای پلتفرمی که دارن استفاده می‌کنن. بعضی از بحث‌های امنیت اصلا مستقل از پلتفرم هست، خیلی کانسپچواله تو دیزاین و آرکیتکچر در واقع پروداکت، و همه اینا در واقع از این سه نیازمندی نشأت میگیره. اون نیازمندی هم طبیعتاً به حسب ریسک‌ها شناسایی میشن، یعنی یه چرخه تقریبا میشه گفت بلند مدتی ما داریم برای اینکه شناسایی بکنیم که هر محصولی چه تهدیدات امنیتی داره و چه جوری باید کنترل امنیتی شه. حالا من تو این تقریبا 7-8 سال اخیر خب خیلی در کنار کارم تو حوزه اپلیکیشن سکیوریتی کار کردم، حالا یه سری دوره های سکیور کدینگ برگزار کردم و تو این حوزه با تیم های مختلف کار میکردم. حالا این تجربه امروز ما که امروز خدمتتون رسیدم، حالا من این مطلب رو عرض کردم خدمتتون، من متاسفانه مبتدی هم نیستم در حوزه اندروید، تجربیاتم میگم محدود میشه به همین تجربیاتی که به دوستان داشتم. حالا بعضی وقتا شده توی پروژه کدی هم زدم به دوستان دادم، ترجیح برای این بوده که مثلا این کار به این ترتیب انجام بشه. حالا موضوع بحث ما بحث کریپتوگرافیه. نمیدونم حالا چقدر پروژه های مختلف ازش استفاده میکنید. واقعیتش حالا تو حوزه کاری من خیلی این موضوع پررنگ است و واقعیتش این رو ما به شکلهای مختلفی میبینیم. این من از دوستان خواهش کردم اگه امکانش باشه و اگر البته حالا فیدبکی که خودتون میدید مفید باشه، یه جلسه دومی داشته باشیم بحثای پیاده سازی و بعضی از این یوز کیس هایی که در واقع مطرح هست تو سطح کد و اینا تو جلسه دوم باشه. من یه سری کد دارم البته این جلسه، منتها بیشتر بحثای فاندامنتالی هست، همونجور که حالا توی صفحه که پیشنهاد داده بودیم وجود داره، به این دلیل که خودتون میدونید بحث کریپتوگرافی بحثیه که مبتنی بر ریاضیات، پیچیدگی های زیادی معمولا داره. و نکته ای هم که هست اینه که حالا نمیدونم، امیدوارم این استنباط و در واقع تفسیری که میخوام اداره بکنم اشتباه باشه، ولی عمدتا من چیزی که تو پیاده سازی اپلیکیشن های مختلف، چه اونایی که تو پیاده سازیش بودم چه اونایی که تحلیلشون کردم، یعنی ریورس کردیم و نشستیم، دیدم که رمزنگاری به اشتباه پیاده سازی میشه چون مفروضات اشتباهی در موردش وجود داره. به خاطر همین حالا احساس کردم شاید این بحثی باشه که به هر حال توجه بهش ارزش صرف زمان رو داشته باشه. امیدوارم به هر حال حالا این ادای مفید باشه برای دوستان. اگر حالا در این خلال بحث ما دوستان، حالا من نمیدونم روال پرسش و پاسخ چه جوری هست، معمولا آخر جلسه هست یا در حینش، ولی اگر لازم بود من کمکی بتونم بکنم خوشحال میشه. از کنم خدمتتون که بحث کریپتوگرافی بحث جدیدی نیست. شاید حالا تو لیتریچرهای مختلف، تو کتاب ها، فیلم های مختلف دیده باشید. مثلا یکی از جنبه های پررنگش ما میبینیم توی دوران قدیم پیام ها رو در واقع رمزنگاری میکردن، تو جنگ ها از طریق این قاصدا میفرستادن به شکلی که سعی میکردن، یعنی موضوعی که حتی بعضی وقتا شاید چند هزار سال پیشینه داشته باشه، بعضی سبابه باشه، البته بحث یعنی بحث سایفرینگ رو عرض میکنه. و خب به هر حال هر چقدر علم پیشرفت کرده، این حوزه هم به حساب اون که ریاضیات مدرن به وجود اومده رمزنگاری هم پیشرفت کرده، یعنی رمزنگاری امروزی که ما داریم تقریبا پایه‌هاش از اواخر دهه 70 میلادی در واقع پایه‌گذاری شده با به وجود اومدن الگوریتم‌های مثل RSA یا دیفی هلمن که حتما آشنایی دارید باشون. و میشه گفت در واقع
از اواخر دهه 90 رمزنگاری مدرن به وجود اومده. بعضی از نسل‌های الگوریتم‌های در واقع رمزنگاری مثل الیپتیک کروا یا در واقع اون نمودارهای کرو که الگوریتم‌های نسبتاً پیچیده و در واقع خیلی پرقدرتی هستن تو این اصول. حالا از گوشه کنارم میشنویم بحث‌های کوانتوم کامپیوتینگ و اینکه میگن الگوریتم‌های کوانتومی، ماشین‌های کوانتومی قادر خواهند بود این الگوریتم‌هایی که موجود هستن رو تا شاید مثلا یکی دو دهه اخیر چیز آتی در واقع بتونن به راحتی بشکنن. حالا این خیلی فعلا برای ما دغدغه نیست، چون به لحاظ صنعتی بحث در واقع هزینه تولید و رسیدن به همچین دانشی معمولا فعلا در واقع در اختیار مجموعه وجود نداره. اگرم باشه ما بیشتر تهدیدات از قبلونه نمیدیم. اشاره که میخوام بکنم این است، مثلا الان از زمانی که این آقای اسنودن حتما میشناسیدشون دیگه از آمریکا خارج شد، خب قبلا خودش توی NSA کار میکرد، یه سری تهدیداتی از جانب NSA خیلی پررنگ شد که گفتن اینا تواناییشو دادن خیلی از در واقع سیستم‌های امنیتی که فروخته شده تو دنیا به صورت صنعتی بکدور توشون قرار دادن، تونستن سوء استفاده بکنن. حتی در مورد سیستم‌های اوپن سورس هم به دلیل اینکه تحلیل در واقع این مسائل خیلی پیچیده است و خب واقعیتش باید گفت ما امروز در مورد فانکشنالیتی و اپلیکیشن‌های کریپتوگرافی صحبت می‌کنیم نه در مورد ساینسش، چون طبیعتاً شاید تعداد انگشت شمای آدم تو دنیا هستن میتونن الگوریتم رمزنگاری بدن. ما شاید تو کشور خودمون حتی فردی مثلا در این سطح مثلا نداشته باشیم، ولی خب افرادی هستن که تو ایران خوب کار کردن تو این حوزه در تو حوزه آکادمیک. واقعیتش پیچیدگیش باعث میشه یه مقدار اولش تفصیل داشته باشه، امیدوارم خسته نباشید، یعنی خسته نشید در واقع از این بحثایی که تئوریک هست، چون میدونم خب برای همه دوستان دیولپر هستن معمولا حوصله بحثای تئوریک و اینا رو ندارن، ولی خب خودتون اگر به متریالایی که تو این زمینه هستش مثلا تو سایت خود اندروید دیولپر یا جای دیگه مراجعه بکنید میبینید که اونجا هم خیلی به تفصیل معمولا این بحث رو باز کرده، شاید خیلی حوصله نداشتن اینا رو بخونن. من الان میرم سراغ بحث. از کنم خدمتتون که کریپتوگرافی یک فرایندی است، حالا یه شاخه علمی ریاضیاتی است که سعی میکنه یک پیام قابل فهم رو ترانسفورم بکنه، تبدیلش بکنه به شکلی که فقط در واقع گیرنده ها و فرستنده های معتبری قادر به کشف و تحلیل اون باشن. این یک تعریف خیلی کلی است. اشکال مختلفی هم از کریپتوگرافی داریم. میخوام بگم اون تفاوت کریپتوگرافی رو با انکریپشن دیکریپشن رو هم حتما باید در نظر بگیریم. بعضی وقتا این دوتا رو یکی میگیریم. این اشتباه است. این دوتا علم مجزاست. ولی زیر شاخه کریپتوگرافی است. دو هدف دو دغدغه اصلی باعث شده که علم کریپتوگرافی همینجوری روش در واقع کارهای مطالعاتی و کارهای در واقع تحقیقاتی انجام بشه. یک هدفی که وجود داره این هست محرمانگی پیام یا اطلاعات حفظ بشه. این چیزیش که واقعیتش خوب میبینید جنبه‌های مختلفش رو تو اپلیکیشن‌های مختلف شاهد هستیم. اپلیکیشن‌هایی که اطلاعاتی روی گوشی کاربر نگهداری می‌کنن اصلا ناچار، حالا می‌دونیم سر بس پرکتیس تو این زمینه هست. اپلیکیشن‌هایی که باید داده‌های رو انتقال بدن رو بستر شبکه، الگوریتمایی که بایستی مثلا بحث اتنتیسیتی یا اصالت در واقع کاربر رو بتونن گارانتی بکنن، خب طبیعتاً باید پیاده سازی وجود داشته باشه. بعضی دغدغه بعدی هم بحث اتنتیسیتی اتنتیکیشن یا بحث حضوریت است. یعنی بحث اول این هست که پیام وقتی که داره مثلا روی شبکه منتقل میشه، محرمانگی اون توسط افراد غیر مجاز که مثلا دارن شنود میکنن به یه ترتیبی نقض نشه. من الان مثالش رو براتون بخوام بزنم، حتما دیدید یه خودتون توی کار خودتون 100% استفاده کردید. معمولا خب برای دیباگ اپلیکیشن روی دسکتاپ شما معمولا به یک حالا روی لپتاپتون یه پروکسی رو اندازی می‌کنید، روی موبایل این پروکسی رو تنظیم می‌کنید، بعد ترافیک رو میارید روی این پروکسی بررسی می‌کنید و می‌بینید که مثلا این پیام درست رفته یا نه، اومده ریسپانس سرور چیه. معمولا سر این قضیه با بک اند هم خب چالش‌های زیادی داریم دیگه، مثلا فرمت اون جیسون خیلی درست نیست یا حالا هر چیزی. نمیدونم حالا دوستان چه نرم افزاری بیشتر استفاده میکنن، شاید مثلا معروفاش چارلز باشه، فیدلر باشه، یه ابزاره اینجوری، یه ابزاری از خیلی این کسایی که ارزیابی امنیتی انجام میدن ازش استفاده میکنن، شاید استفاده کرده باشه به نام بربسوت. بربسوت یه ابزاریست، حالا هم نسخه کامیونیتی داره هم نسخه کامرشیال داره، یه ابزار خیلی قویه. و اگر شما اپلیکیشنتون حالا تو محیط تست و توسعه روی بستر HTTPS داره کار میکنه و اگه از این دست ابزار استفاده کرده باشه، حتما دیدید که میشه حتی ترافیک HTTPS رو هم شنود کرد. یعنی ما یه سری مفروضاتی داریم، به ما میگن مثلا اگر شما اپلیکیشنی داشته باشید که رو بستر TLS یا SSL باشه، اون بستر به اندازه کافی برای محافظت از محرمانگی اطلاعات کفایت میکنه. خب در واقعیت اینطور نیست، حالا در موردش بیشتر صحبت میکنیم.
نمیدونم دوستان تا حالا کسی حالا روی این موضوع کار کرده که چطور این ابزار این کار دارن انجام میدن، چطور یه ترافیکی که قرار هست بین گوشی و اون سرور رمزنگاری بشه روی TLS، یه ابزار این وسط میاد پیام رو دیکریپت میکنه، نشون میده، حتی شما میتونید دستکاریش بکنید و بعد دوباره فورواردش کنید به سرور، یا برعکس ریسپانس های سرور که میاد و وسط باز بکنید. البته میدونم این کار حالا این که داریم صحبت میکنیم یه تهدید امنیتی به خودی خود نیست، بیشتر توسعه دهنده و دیباگ کردن و تراول‌شوت ازش استفاده، یا تحلیلگرای امنیتی برای اینکه بتونن رفتار اپلیکیشن رو تحلیل کنن از استفاده کنن، ولی همین شکل میتونه در واقع حمله اتفاق بیفته. بحث اتنتیسیتی هم معنیش این هست، نمیدونم این ویدیوی چیز رو دیدید حتما، معرفی حالا اندروید 9 حالا 100% شما دیدید، من خیلی تو این زمین چیز نیست، اندروید 9 سکیوریتی فیچرش که معرفی میکنه یه ویدیوی نیم ساعته تقریبا در مورد سکیوریتی فیچرهای جدید کیستور رو اندروید 9 در واقع میاد معرفی میکنه، میگه یه فیچری هست به نام استرانگ باکس، یه نسخه جدیدیست از کیستور پرووایدر که از ورژن 9 اومده. بعد حالا اگر اینو ندیده باشید میتونیم بعد از جلسه حالا یه چیزی یه بررسی بکنیمش. یه بخشش میاد اشاره میکنه به این که یک کاربردی داره این استرانگ باکسه، یه فیچری توی اندروید 9 به بعد اومده به نام کانفرمیشن پروتکشن، که شما زمانی که اکشن های حساسی رو در واقع میخواهید روی اپلیکیشنتون انجام بدید و تایید کاربر رو بگیرین، یه دیالوگی باز میشه و از کاربر میخواد که مثلا به صورت اثر انگشتی یا تشخیص چهره یا روش بایومتریکی که روی سیستم در واقع به عنوان یه روش احراز هویت قوی هست اون کار رو تایید کنه. مثالش چیه؟ مثلا انجام یه تراکنش مالی. الان توی اروپا یا آمریکا سیستمایی که در واقع برای پرداخت وجود دارن خیلیشون اینجوریه که شما به جای اینکه از کارت فیزیکیتون رو دستگاه‌های POS استفاده بکنید روی گوشیتون کارتی رو که دارید مثلا کردیت کارتتون رو اد میکنید، این یه فرایند انرولمنت داره، بعد زمانی که با دستگاه POS میخواییم پرداخت بکنید کارت این گوشی رو نزدیک میکنید به دستگاه POS و مثلا یه پینی وارد میکنید، اگه تراکنش خورد باشه که اون پینر هم نمیخواد، ممکنه به جای اون پین مثلا از شما بخواد که اثر انگشتتون رو بگیم. این ما بهش میگیم یک سناریوی حساس. چرا؟ چون داده های حساسی داره تبادل میشه، اگر یه نفر بتونه این سناریو رو بایپاس بکنه، جعل بکنه اون هویت کاربر رو، میتونه عملا به جای اون تراکنش مالی انجام بده. یه کاربرد دیگه‌اش مثلا تو همین ویدیو اشاره میکنه بهش، میگه که مثلا خب افرادی که مبتلا به بیماری دیابت هستن مراجعه میکنن به آزمایشگاه‌ها، اونجا بهشون مثلا انسولین تزریق میشه، خب خیلی چون تو این زمینه خطا زیاد بوده چون این کالیبره باید بشه به زهر بیماری میزان انسولینی که تشمه ممکنه کشنده باشه طبیعتا، میگه که یه اپلیکیشنی به بیمار میدیم، زمانی که میاد تو آزمایش کن دستگاه اینجکشن قبل از اینکه بخواد تزریق بکنه یه کانفرمی روی دیوایس بیمار ازش میگیره، مثلا میگه از انگشتتو بکش، بیمار آگاهانه این کار انجام میده دیگه، یعنی از انگشتش یه تشخیص چهره انجام میده، یه لوکال اتنتیکیشن اتفاق میفته، اصالت اون کار توسط خود بیمار تایید میشه، یعنی قبلا از بیمار یه فاکتوری گرفته شده که میدونن وقتی این اثر انگشتیشون میکشه واقعا خودشه نه هر کسی دیگه، حالا این نیاز به پروتکل داره دیگه بین کلاینت و سرور، بعد دستگاه اینجکشن رو انجام میده. کاربرد خیلی جالبی. حالا میدونم شاید بیایم بگیم که خب اینا چند درصد اپلیکیشن از این کاربرد استفاده میکنن، بله ممکنه 10% 20% نمیدونم، من چون منظور شما اطلاعاتم تو این حوزه ندارم که معمولا تو هر حوزه ما چه اپلیکیشن داریم، منتها مثلا همین بحث‌های موبایل بانک اپلیکیشن‌های پرداختی که زیاد هستن استفاده می‌کنیم روزمره، می‌بینیم که مثلا الان در کشور خودمون ما نزدیک 450 میلیون ترانزکشن بانکی در روز داریم رو بستر کارت و داره سهم اپلیکیشن‌های موبایلی خیلی زیاد میشه، حتی ممکنه تا چند سال آینده یعنی خیلی به زودی این اتفاق می‌افته که سهم تراکنش‌های موبایلی از دستگاه‌های POS بیشتر خواهد شد. بعد بحثایی مثل اوپن بانکینگ و اینها هم داره رواج پیدا میکنه و این بحثای رمزنگاری بیش از پیش تو بحث پلتفرم‌های موبایل اهمیت پیدا میکنه. خب هر پلتفرمی اومد اینو به شکل خاصی دیده، آی او اس یه ساختاری داره برای خودش به نام کیچن و سکیوریتی انکلیو و چیز، اندروید هم خوشبختانه تو این زمینه خیلی حرف برای گفتن داره، شاید فقط از نظر زمانی وقتی این تاریخچه اینو نگاه میکنیم که حالا ما یه اشاره هم بهش خواهیم داشت یه مقدار احساس می‌کنم والا شاید این سیاست‌های تجاری بوده دیر وارد کار شده، یعنی مثلا الان خب خیلی از اپلیکیشن‌ها توسعه داده میشه ما می‌پرسیم مثلا ای پی آی لول پایین مینیمم ای پی آی لولی که باید ساپورت بشه چیه، مثلا ممکنه بگم مثلا 15 نمیدونم درست است یعنی 15 شده والا بعضی میگن 18 بعضی میگن نه اصلا مهم نیست مثلا اندروید 6 به بالا حتما باید باشه، ولی فکر می‌کنم هنوز خب ما چون یه مقدار از دنیا تو این زمین عقب‌ترین و نسخه گوشیامون قدیمی‌تر به صورت کلی محدودیت‌های بیشتری داریم. چیزی که حالا به عنوان کیستور پرووایدر در واقع ارائه شد تو اندروید از نسخه 18 بوده، یعنی اندروید 4.3
و قبل از اون تقریبا میشه گفتش که خیلی سازوکار امنیتی خاصی تو این زمینه نبود تو اندروید متاسفانه. ولی اتفاق خوبی که افتاده اینه که از این ورژن به بعد کم کم ایمپروف شده و مثلا از ورژن 6 به بعد خیلی قویه. حالا فیچر رو با هم خواهیم دید. و از ورژن 9 هم اصلا یک سیستم امنیتی تمام عیار است. حالا اون دیزاین پترنایی که در واقع روی این بحث وجود داشته پشت این فکرایی که این دوستان کردن تو طراحی اینا رو با هم دیگه خواهیم دید. پس این دو تا دغدغه رو خواهش می‌کنم اگر امکانش هست حضور زن داشته باشید، کانفیدنشیالیتی و محرمانگی و اتنتیسیتی یا اصالت در واقع اون کار. یه سری بحثی هم هست چون خیلی بهش اشاره می‌کنیم خیلی سریع من با عزتون اینا رو بگم چون اینا یه سری ترمایی هستن تو بحث رمزنگاری خیلی کار بوده. پلین تکست داده اولیه که شما باش سر کار دارید و می‌خواید یک عملیات رمزنگاری روش انجام بدید. سایفر تکست داده است که بعد از انجام اون عملیات رمزنگاری تبدیل میشه، یعنی در واقع ما پلین تکست داریم، یه فانکشن رمزنگاری و بعد یه سایفر تکست. سایفر یک الگوریتمی است که این عملیات رو انجام میده. ما سایفر در واقع الگوریتم‌های مختلف رو می‌شناسیم، می‌دونیم هم که توی کیستو در اندروید مثلا کدوماش پشتیبانی میشه، کدوماش هم ما می‌تونیم از ترد پارتی ها استفاده بکنیم، مثلا بانسی کسل، اسپانج کسل که اینا در واقع پیاده سازی جی سی ای هستن، جاوا کریپتوگرافی ای پی آی تو اندروید. کی یک متریال هست، یک مصالح خیلی مهم تو رمزنگاری است. شاید مثلا میشه گفتش که مباحثی که مبتنی بر کلید هست از همه مباحث دیگر توی رمزنگاری مهمتره. حالا خصوصیات خیلی زیادی داره و یه چیزیست که باعث محرمانگیش به شدت حفظ بشه. نقض محرمانگی کلید رمزنگاری مترادف هست با نقض محرمانگی خود اطلاعات یا جعل اصالت و یا خیلی چیزایی. انسایفر، دیسایفر دو تا در واقع ترانسفورمیشن هست، مثل انکریپشن و دیکریپشن یا مثل ساین کردن و وریفای کردن. این یه چیز هست. کریپتو آنالیسیس هم یک علمه که به تحلیل این الگوریتم‌های رمزنگاری می‌پردازه. در مورد اینکه اینا چه اسکیمی دارن، بهترین اسکیم برای پیاده سازی رمزنگاری تو هر سناریوی چیه، چون ببینید یه الگوریتم به همه نیازمندی‌ها جواب نمیده، شما معمولا اینا رو با ترکیبی استفاده بکنید. اینجاست که میگم بعضی وقتا هم اشتباه میشه، یعنی از یک الگوریتم نامناسبی مثلا برای انجام یک کاری استفاده میشه. و این بحث ترمینولوژی بود که ما داشتیم. دو تا اصلا از دو تا واقعیت خیلی مهم است. رمزنگاری واقعا خیلی سخته و این سختی پیچیدگی ایجاد میکنه. توی در واقع تحلیل سیستم‌های اطلاعاتی هم اگر ببینید یه سری سکیوریتی دیزاین، مثلا این دیزاین پرینسیپل‌های هستش که دیزاین پترن‌های هستش که حالا تو بحث میگم کلین کد و اینها مطرح میشه، توی بحث اپلیکیشن سکیوریتی هم این مباحث هست. دقیقاً ما حدود 10 تا اصل امنیتی خیلی مهم داریم. یکیش در واقع اکونومی اف مکانیزمه، یعنی اقتصادی مکانیزم امنیتی باید متناسب با نیاز باشه، نه خیلی سخت و پرهزینه، نه خیلی بیکفایت باشه، یعنی برای یک کاری اون شایستگی و کامپتنسی لازم رو داشته باشه. در این حال این سعی میکنه که پیچیدگی رو کم بکنه. ما دیدیم بعضی وقتا مثلا برای انجام یک کار خاصی یه مکانیزمای رمزنگاری، مکانیزمای احراز هویت چیزای خاصی بوده و بعضی وقتا دیدیم اذیت شد. مثلا اپلیکیشن پرداخت رو الان ببینید اکثرشون ورود ندارن، یعنی اصلا مکانیزم لاگین وجود نداره. یه OTP معمولا اول میگیره، بعد از اون دیگه هر زمان کاربر میزنه اون اپ رو یه دیوایس بایندینگی انجام شده، یا مثلا یه دیوایس آیدی رو رجیستر کرده با اون شماره موبایل و هر سری فقط چک میکنه که این اصلا همون دیوایس باشه و روی شماره موبایل بیش از یه دونه در واقع دیوایس بایند نشده باشه، یعنی همزمان بتونه سشن های موازی بزنه. این بعضی وقتا میبینید که مثلا اگه حالا چرا روی اپلیکیشن معمولا لاگین میزنه، من عذرخواهی میکنم الان بپرسم از دوستان اینجا هستن که توی تولید همچین اپلیکیشن های حالا تجربه ای داشته باشن؟ 100% حالا تجربه که دارید، من فقط میخوام حالا اگر کمک خودتون لازم دونستید یه جای تصدیق بفرمایید این کار انجام بشه. شما روی همین اپلیکیشن های پرداختی یا تو فینتک ها کار میکنید؟ شما با این موضوعات سرکار دارید. بعد این پیچیدگی خودش مشکل امنیتیه، یعنی واقعا هر چقدر سیستم پیچیده تر تحلیل اون سخت‌تر و وجود آسیب پذیری درش بیشتر. یعنی اگه ما به قول معروف حالا چرا میگیم کد کلین یا کدی که هیومن ریدبل باشه، به خاطر اینکه وقتی کد ریویو هم میکنیم ممکنه این نقص امنیتی از نگاه اون کسی که ریویو میکنه در واقع چیز بشه، در واقع ازش غافل بشه، اون پیچیدگی است. این تصویری هم که میبینید و اون مداری که حالا هست واسه موتور دورانی انیگماست، ماشین انیگمایی که حتما آشنایی دارید باشه، آلمانی ها تقریبا 80 سال پیش ازش استفاده میکردن و آقای
آی تورینگ اسمش یادم آی تورینگ تو اون فیلمی هم هستش الان سیز میبینید اومده شکسته و خب به نسبت زمان خودش یک ماشین خیلی پیشرفته بود. از کنم خدمتون یه هم خبر خوب هم خبر و در مورد رمزنگاری هست. اپلیکیشن هایی که نوشتید حتما پنتریشن تستینگ یا تست نفوذ و اینا شدن دیگه نه؟ یا حداقل احساس کردید بعضی سعی کردن بهش اتک کنن. در مورد رمزنگاری یه اتفاقی که توش میفته اینه که معمولا روش نفوذ انجام نمیشه. یه سیستم رمزنگاری خودش بزرگترین دشمن خودشه. وقتی من درست اون کار انجام ندم معمولا سیستم های رمزنگاری بایپس میشه. حالا شواهد و مدارکشو میبینیم با هم، ولی منظورم اینه که این جمله که از آقای ریشمیر هست، ایشون یکی از در واقع طراحان الگوریتم RSA ه. اون S حرف اول فامیلی ایشون هست در واقع.